امشب بوی طوفان میدهم، بوی دلتنگی باران میدهم. حلقه‌اشی تیغ بر جانم کشید، باز آتش در نیستانم کشید. آه ای غوغای پنهان در دلم، کیستی ای زخم هجران در دلم، کیستی ای رنگ بیرنگی من، هم نشین وقت دلتنگی من. کیستی ای ناز جان افروخته، کیستی ای ناز جان افروخته، انتظار دیدگان دوخته. کیستی ای ناله های ناصبور، کیستی ای راز دریاهای دور، کیستی ای زخم ها را التیام، کیستی ای ذوالفقار در میان. کهنه شد درد فراقت ای دریغ، کشتیم از اشتیاقت ای دریغ. آه ای امید فردا بازگرد ای داغ دل بازگرد ای خوشترین رویای ما، ای نیستانی ترین آوای ما. ای ابرمرد زمان، ای رادمرد، بازگرد آخر خدا را بازگرد. کور شد چشمی که بر ره دوختم، سوختم از سوز حسرت سوختم. هر خیالت هر نفس دل بستم، طاق نصرت بر در دل بستم. ای سوار بادهای عاشقی، ای بهار دشتهای رازقی، روشنای معبد افلاکیان، ای چراغ راههای خاکیان. بازگو فصل خطاب خویش را، آخرین حرف کتاب خویش را، تا عیان گردد خدای حسن کیست، انتها و ابتدای حسن کیست. گل کند در جلوت، گل کند در جلوت پروردگار، آخرین اعجاز ذات کردگار. آقا آخرین زلف بلند تافته، آخرین گیسوی در هم بافته، آخرین ابروی محراب آفرین، آخرین چشمان مهتاب آفرین، آخرین مژگان شوخ سینه سوز. کیا عصر جمعه زانو بغل میکنن؟ آخرین خال سیاه جان فروز، آخرین بالا بلند دل نشین، آخرین خانه برانداز زمین، آخرین لبخند رویاییش، آخرین دست اهوراییش، آخرین
سینه خیمه دوش، آخرین شرح بیان کربلا، آخرین مرثیه خوان کربلا. کربلای اشک میبارد بیا، القمه بوی تو را دارد بیا. چی داری میگی؟ شب جمعه، شب زیارتی، روزه های آنچنانی هم برات بخونم جا داره، ولی شب عیدته، حیفه، نمیخوام اذیتت کنم. کربلای اشک میبارد بیا، القمه بوی تو را دارد بیا. بی تو این شب سخت طوفانی شده، 4 فصل ما زمستانی شده. گرم بی تو سرد میگریم بیا، بی تو باری درد میگریم بیا. تا کنارت بغضها را سر کنیم، در کنارت یادی از مادر کنیم. دود بود و دود بود گل میامه آتش نمرود بود. یک طرف گلبرگ اما بی سپر، یک طرف دیوار بود و میخدر. شعله تا از داغ غربت سرخ شد، میخ کم کم از خجالت سرخ شد. روز رنگ تیره شب را گرفت، مجتبی چشمان زینب را جوی خونم تا به مسجد رود بود، دود بود و دود بود و دود بود. عزیزان کاسه چشمام سرایت، میون هر دو چشمم جای پایت. از اون ترسم که غافل پا گذاری، آی نشین خار مجگون آیام به پای. هر موقع کارش داشتی دست رو سرت بذار، مثل آدمای بیچاره. هر کی با امام زمانش کار داره دعا کن این آخرین نیمه شعبانی باشه که در غیبتش داری جشن میگیری. دعا کن فردا بیا، دعا کن آقا به دادمون برسه. بگو آقا جان همه عالم یه طرف، یوسف زهرا دست روی سرت بذار. هر کی به امام زمانش کار نداره دستشو رو سرش نذاره.